گداریا رادیو ریا تزش مسکوی دکن. سلاف و دمو بخیر گدارین دلال. رادیو ریا تزه و دکارن ببین تو رو اینترنت بوی ناونیشانه. مالپرا ریا تزه نقطه کم. ایرو شمیه بیشتری جتمهیه. گداریا دنگو بسن هفتیه که بکن. دوی هفته بوریدو حکومت آمریکا بشکرل سرپرسا سرکتی هریم کردستانی هلوست خواهی کر او راگیان که اف مسعود بارزانی وک سروکی هریم کردستانی دبینن. بردف که فرمی وزارت دروی آمریکا جون کربی سر کنفرانسی که روزنامه‌گری دو سرپرس روزنامه‌وانی میدیا کردی گلو آمریکا هیچ بارزانی وک سروکی روایی هریم کردستانی دبینه یان هلوستوی وک یان آلین سیاسی این کردستانی یک دبیجن دمو سرکتیوی دوی هاتیه. جون کربی برسیوید دک کته دو آلیگریا بارزانی دکه او دبیجه دمکو اف گوتوبیش هیچ دد نوان دا بردوانن بارزانی هیچ برولو سروک را دبه افجی دبینن که اف هیچ سروکه هر وقت آمریکا دبیجه ام دستی خود نخن نو کارین هریم کردستانی علی کاری دویم یه سکرتاری گیشتی یینکه برهم احمد صالح رخنل رفشنها یا باشوری کردستانی دکه او را گیاند پیوسته اف مدل دستلداریانها وره گوهرتن الگور آگایان بیست جتمه هر دو علی کاری یه سکرتاری گیشتی یه یکتیو نشتیمانی کردستانی کسرت رسول علی و برهم احمد صالح لباجاری سلیمانی پیشوازی لبایلوز بریتانیا العراقی فرانک بیکر کرن الگور دخیانی پشتی جوینی علی کاری دویم یه سکرتاری گیشتی یینکه درباره رفش باشوری کردستانی دو آخوی او دخواست کرد دموکراسی کردستانی به پرستن داخیانی دو هر وقت هات گوتن اف مدل دستلداری کدنهایه پیوستی بگوهرتنه هی و پر گرنگه گرک پیوستین خلقی آرمانجو سرکه یا گوتوبیج نوبر آلین سیاسی به پشتی که برپرسیاره که کملا اسلامی کردستانی دخیانی که دارگیان که گوران نه پارتیک وسه که خودی چکدارن نبه و هر دم که سروک گیشتی یه گورانی نفشریوان مصطفی بخوازه دکاره 20,000 چکداری آمده بکه برپرسیاره پیوندین کردستانی و نشتیمانی یه پارتی دموکرات کردستانی احمد کانی دخیانی دارگیان اگر وابه که گوران خودی 20,000 چکداریه بلا نفشریوان مصطفی وی زحمتی بکشینه و وان 20,000 چکدارن کم بکه و وان بشینه عنیا شیرل دجیدایشی و هر وها بردوام کرد اگر براستی تشتک و صاحبه وی دمی نفشریوان مصطفی بخیم بویه آستر رفش کردستانی داد چمکی اب یک سال و نیوه دبه که ام شهر دایشی دکن جالی که دن و تفگیر گروانی رد دکه که اب خودی هزه که چک دار بند بیستکی جتمه سروکی هریم کردستانی مسعود بارزانی پیشوازی بایلوز بریتانیا العراقی فرانک بیکر و شاندا پیرا کرد و درباره اپراسیون ازمانی روسیا ل سوریای دا گوتو بیش کرد هر وقت هات گوتن که مسعود بارزانی و فرانک بیکر دوی هفدیتن دا درباره پیشاتن سیاسی رجلات نوین تکلین نوبرا هولیر و بغداد دا و شهر دجیری خستن دایشی دا گوتو بیش کرد دبشه که دنیا جوینی دا بارزانی و بیکر اپراسیون ازمانی روسیای ل سوریای و باندور نوان اپراسیون سر شهر دجی دایشی دا هات تو بیش کردن و دوی نوبری دو هر دو آلیان نیرین خواه آنین زمان اجبر کریز آبوری و فینانسی یا باشوری کردستانی 3,529 کارگاه هات ندادن. الگور آگاهیان کریز آبوری و یا فینانسی باشوری کردستانی البرگ قناخه که مترسی دار داده چه هات زانین اجدسپیکو کریز آبوری یا باشوری کردستانی و حیانها 3,529 کارگاه جور به جور باشوری کردستانی هات نگرتن. باشوری کردستانی 3,729 درانین هنه الگور آگاهیان نهاتن 200 کارگاه روزانه کار دکن. نه بشک جوان درانینان که وکرینه و کار او چلاکین وان وک پیوستینینه و خودی هنک کارگاه ونجی درانین خود دفروشن وزارت پیشسازی و بازرگانی یا حکومت هریم کردستانی حتی نهات چاره سریکش بو کارکردن وان کارگاه ندیدیه و به پلانیا وزارت وک سدم و سرکه یا داخستان کارگاه ناخواهی دبینن الگورنوچه که CNN هزین تایبتی ین ارتش آمریکای 21 جتمه شف اپراسیون تایبت بورزگر کردن چند گرتین دبن دست دایشی دا پیکانیه که گور آگاهیان هفته کسین دیل ین دست دایشی دا هاتنه رزگار کرن CNN هر و راگیان دیه او اپراسیون نوچه هویجی هاتیه انجام دان الگور هنک میدیون آمریکی دوی اپراسیون دا هزک تایبت یا کردی و هر و هزک عراقی جی بش دار بونه چفکانی کش وزارت پرستان آمریکای پنتاگون راگیان دیه که اپراسیون هلیکوپترین لشکری هاتیه انجام دان انجمن آشایی سهریم کردستان درباره اپراسیون هزین آمریکای نوجه هویجی یا کرکوک دا دخیانی دا اوراگیان که پیشمرگه جید اپراسیون دا بش دار بونه لبلی کسین رزگارکری نکردن
هر وها انجمن آسایش هرم کردستانی دخیانی د راگیان دیه که اپراسیون هویجه بیه و کرد جیته دا بشدار بونه گور دخیانی هزهان در بازی ناو کورایا سینوری د بندسلاداریا دایش دا بون و کارین دست به سرگرتیگه دا بگرن آرمانجا اپراسیونی بابایه که سرکفتی پیش کت و هفتی گرتی هاتن رزگار کرن لیبلی پشتی لیکولینان در کاتولیکو تک از جوان کردنینن دوی اپراسیونی دا 20 چکدارین دایشی هاتن کشتن و 6 چکدار جی دیل هاتن گرتن لشکره که هف پیمانان هات کشتن و 4 پیشمرگین هزا آنتی ترور جی بریندار بون همو ویروژی وزارت پاراستن آمریکای پنتاگون درباره اپراسیون هویجه دا دخیانیک بلاف کر او تداراگیان که اف اپراسیون سردخواز حکومت هرم کردستانی هات انجام دان و آگاهین گرنگ هات نب دست خستن سکرتاری روزنامه‌وانی یم پنتاگونی پیتر کوک هروا دستی شان کرد دو اپراسیونی دا هفته دیل هاتن رزگار کردن که جوان 20 کس اندامن هزین آسایش ین عراقین دنی چتاین دایشل انی خازری ی رجالات موصولی یریشی چپرین پیشمرگه کرن لی راستی برسیوه که تونس جالی پیشمرگه و بالا فرن هاتن جبر برسیوه پیشمرگه شر و پیفچونن گران در کتن لی هزین پیشمرگه بسرکفتی افشکناندن دسته سرفرمانداری ارتش روسیه راگیان هلا سرکه پشتوانی چکدارین دایشی یادنابر عراق و سوریه دا هات برین و چکدارین دایشی شهف هات نقد کرن سرفرمانداری ارتش روسیه دخیانی که داراگیان که 12 جتمه بالافرین شیر ین وی ولاتی چند جوران یریشی چکدارین دایشی کرن گور دخیانی بالافرین شیر ین روسیه یریشی پرکل سرچمی فراتی کرن و اف پراتیک برن و دنجام دا هلا پشتوانی چکدارین دایشی هات برین هات راگیاندن بالافرین به پیلوت ین روسیه چفدریا و ری کرنه او اشکره بویه که دریا و پریدا چک و تقمانیش چک دارین دایشی را هاتیه و گاستن الگور سازی سوری با موافن مروان روژا یکشم راگیان دنجام بومبه بران کرنن سرپرزگه همایا سوریه که بانی 40 چتاین رخستن دایشی هاتن کشتن و 16 اتومبیل تروریستان هاتن رو خواندن اف اتومبیل جرقا برگه و سرکه یا دایشی بری خوددان باجاری همایه یکی نوین پاراستنا گل هروا ین پاراستنا جنی نوچه تلبراک یا گندواری باجاری خاموشلو روژا چرشمی 21 جتمه یری شکل تروریست تک برن چالکوان سیاسی یا رجوای کردستانی راگیان تروریستن که اتومبیلک بمبرکری داجوتن هفت دان یریشان سر یکی نوین پاراستنا گل نوچه تلبراک پیک بینن لی یپگی برسیبه که تون داوان او اتومبیل تقاندن بریکو زیان بگیجه رفین یپگی و یپجه رخصتنا روزنامه‌گران سینور نناس کداوند ویل پاریزیه جرفش چپمانی الباشوری کردستانی دلگرانه سازیا روزنامه‌گران سینور نناس سرماپر خو بالکشان سر بمپیکرین مافین میدیاکارن الباشوری کردستانی و دیار تکن کاش دمو دسپیکرنا خو پیشاندان الهمبری حکومت الباشوری کردستانی لمبری گلک سازین میدیاجی اپراسیون پیکاتنه و چندن دزگه هاتنه گرتن روزنامه‌گران سینور نناس دانه خویا کرن که میدیاکار خو پیشاندانان دا شالی هزین اولکاری و خانیشندارن راستی یریشن هاتنه نوندری آلمانی ی روزنامه‌گران سینور نناس خریستیان میر بانگی برپرسیارین هرم کردستانی و عراق دکه که میدیا کارانش یریشان بپاریزد هروا بانگا جزا کرنا یریش کاران دکه خریستیان میر دمنده میدا بانگی روزنامه‌گران هرم کردستانی دکه که بیالی و پروفسیونال درباره روش سیاسی دا راگینن رخصتنا روزنامه‌گران سینور نناس هروا دست نشان کرنه کاش دست پیکا سالی و 5 روزنامه‌گر عراقیش برکاری وان هاتنه عراق سر لیسته آزادیا چپبنی دا 108 ولاتان دا درزا 156 دایه سفیری بری آمریکا ترکیه گفت افزانن که پیوندیه که خورد نابرا پیده و پکیکی دایه لی بلی پیده هر دمید بیشه که اوی شهر ترکیه ناکه و دگل ترکیه دا وی داشتیه دا به بایلوزی آمریکی فرانک ریکی آردون جبیده دا خواست کرد که سر همین هلوستان دا بمینه و روبرو ترکیه نبه و اگر پیده هلوست که شاش لنبری ترکیه بسینه اوی یکی تجاران قبول ناکن که دا شهر نابرا پکیکی و ترکیه دا پیده پشگریا پکیکی بکه اگر تشتکی و چی ببه وی دمی اوی دجی PKK و پیده درکبن. بردفکی فرمی یپگی برسی و افسروکی پیده صالح مسلم دا و دخیانین وی وکه دستیواردان دکاروباری سربازی یپگی دا حسبان. بردفکی فرمی یکیناین پاراستنا گل یپگی ردور خلیل سر حساب خواه فیسبوکی برسی و دخیانین صالح مسلم دا او گود. افتشتن که مسلم دا بجه نیریناوی و یا پارتیاوی و دستیواردان دکاروباری سربازی دا. افداخیانیا ردور خلیل پشتیویه که هات که صالح مسلم گوتو بو آمریکا 5 تن چک دایه یپگی و هف پیمانین وی ردور خلیل بیشه صالح مسلم تنی هف سروکی پارتی که سیاسیه
و نکره سرپلان و بردمان یپگی دخویانی بده هر تشتی که بیشه جی نیرینوی تایبت و نیرین پارتیاویه بدف که فرمی یپگی راگیان دیه که امریکا دزانه چما اوشبو چه چکان ده کیجان هزه گردوچه که آژانس رویترز هات را گیاندن 20 جوتمه سی لشکرین روسیه سوریه ده شرل گلچکدارین اپوزیسی هاتن کشتن. رویترز جزاری چفکانی که حکومت سوریه بلاف کریه که لشکرین روسی ده شرل گل چتاین دشبری هاتن کشتن. لیبلی نوچه ده نوبوی کومه چکدارجی نهاتیه دیار کرن. رایدرین مسکوی را گیاندن که اپراسیون نوان تنی ین ازبانینه. هریما اورامری یا گوری 4 لشکرین ترکیه مرن. الگور آگاهیان 22 جوتمه الهریما اورامری بروسکی لشکرین ترک ینگریدای تیما تایبت یا جندرماین داود انجام دا 4 لشکران جیان خوش دست دان و 11 لشکر جبرین دار بون. هات زانین افهز تایبت یا لشکرین ترکیه جبو اپراسیونی چوو هریما اورامری یا چولمیرگی. هفتیو چوی وزیر دربا یه قطری خالد الاتیو راگیان که اگر پیوست بکه اوی لگل ترکیه و عربستان سعودی هزو لشکری بشینن آخو سوریای خالد الاتیو ده پیوینه که در لگل تلویزیون سینین یا امریکای در راگیان برجیواندین قطری ین سیاسی سوریای ده تنانه ام دست پیکا شورش سوریای هفلی خواب بوچر سرکردن سیاسی دادن و بو پاراستنا ولاتین سوریای امی لگل ترکیه و سوریای هر تشتی بکن اگر دربازبون و لشکری چاره سربه بگمان امی ویکیشی بکن. وزیر دربایی قطری هلوستو انجمن اولهی یا نو دولتی درباره کریز سوریه رختنکر و راگیان. انجمن یا نو دولتی بو پاراستنا گل سوریه برول خارانابه. لما ام و دوستن ما باری پاراستنا وان دویجن سرملی خوا. افجی بریا پشگریا اپوزیسیون سوریه یا نه. هفتیو بوری گریسپی و کانتون چرامین یا روجوای کردستانی هات راگیاندن. 21 جوتمه کنگره که گشتی یا راگیاندن شواز کبرانیا گریسپی دنجام دا گریسپی و کانتون چرامین هات پشراندن. و د سیستم کانتون روجوای کردستانی دا و د نو تکوشین و خبات خود به و اف کانتون به نمونه کانتون دواری پیکاتن دا کش کرد و ترکمن و عربان پیکتی. 21 جوتمهش علی سرفرمانداری گیشتی یا یکی ناین پاراستنا گل دخیانیک گرینگ در باره جبو در بازبونا پیشمرگین بناو روجوای نو آخر روجوای کردستانی دا دخیانیک نویسکی دایوشاندن و تیدا تگوتن. هنک علیین سیاسی دراگیاندن دا نوچهان در باره وگر و در بازکرنا کسین که خواه به پیشمرگین روجوای دادن ناس کرن جبو روجوا بلاف دکن. ما وک یکی ناین پاراستنا گل دست پیک با هلوست خواد وی مجاری دا زلال و پشتراس کربو که امی تشتک وسا قبول ناکن. تمن دمی دا جوان کسی که پشگریا وی مجاری دکن ام دیسا دبیجن در بازبونا گروپان آنجی کسان دبن وان نوان دا و راستی لیپرسین و قانونان ببن و امی تجارن جبو آرمانجن وسا درفت نادن. روز چهارشنبه نوجای شنگالی هزین پیشمرگی کردستانی لسی آلیان یریشین تروریستی ین چتاین دایشی تک برن. دوی درباره دا برپرسیاری نوند اینکه یه نینوای راگیان چهارشنبه شب 21 جوتمه تروریستین دایشی دست یریشین دجوار دجی سنگرین پیشمرگیان کردستانی کرن. لید انجام برسیودایین پیشمرگان او یریش تک برن و زیانین مزن گیاندن تروریستان. سروکی پارتی سوسیالیست کردستانی مسعود تک پشتی 40 سالان جبکو پارتی سوسیالیست کردستانی بکه پارتی که لیگال و کردستانی و ترکیه خبات سیاسی یا لیگال بکه بدگره ولاد. پسکه ده سال 1974 دهاتیه دامزراندن و بری پارتی کردی یاری خورد بول باکوری کردستانی بری مسعود تک کمال برکای سروکی پسکه بو حتی سال 2003 مسعود تک هفتیا بوریش آلمانی ریکت چو دیار بکره. دنگو بحثن جیانه هفتیو چوی سروک رژیم سوریه بشار اسد سردان روسیه کرد. 21 جوتمه روز چهارشنبه سروک رژیم سوریه بشار اسد به سردان که تکلیف کردن گیشت با روسیه و گل سروک روسیه جویا. هات گوتن که اوی بریا پوتین هر یک سروک فرانسیای فرانسوا هولند و شورمند آلمانی آنگلا مرکل هفدیتنان پیکانین. مجرا گوتو بیجان بون رفشا داوی و او آلوزیین کل سوریه هنه شروع وکرن و سر ریا چاره سر کردن وان پرزگریکان گوتو بیجان کرن. لباجاره که آلمانیا هزین پولیس به سبب اندامتیو پکیکی آویتن سر کمالای که کردان.
بیستیکی جوتمه دانشسبی هزین پلیس آویتن سر کملای که کردان دیال بجاری درزدن رجلاتی آلمانی همان دمی دا لگرین چند مالین کردان جی پیکات تی گوتن که سدم اندامتیا پیکیه لگور روزنامه آلمانی نیوز دویچلاند دوی اپراسیونی دا کسی کاتیه بنچف کرن. سرکوزیری کانادایی نو جوستن تروده گوت که و بالافرین خو جنوا کوalisyona نو نتوی یال دجی دایشه بکشینه. الگوری دزگین چپمنی جوستن تروده بری که پارتیاوی دلبجارتن دب سر کباب چند ساعتان او آگاهی دان سروک آمریکای باراک اوباما و تن پسپورین لشکری ین کانادای الباکوری راقی حریم کردستانی بمینن. لیدر پارتی لیبرال پنگاو پروپاگاندا البجارتن دا سوز دابو که اگر بسر بکوین دی بالافرین خو جنوا کوalisyona نو نتوی یال دجی دایشه بکشینن. دل بجارتن پارلمانتوی ین سویسری دا جنگ کرد جیوا که یکمین کرد کات پارلمانتوی سیاست مدار کرد یا بناوی سیبل ارسلان کل ارزینجان باکوری کردستان نیش دایک بویه دل بجارتن پارلمانتوی ین سویسری دا سر لیسته پارتی کسکان بو اندام پارلمانتوی سیبل سال 1991 لگل دی و باف و هر دو بروین خواه کوچی سویسری کرد. سیبل که بشه حقوق قدون دیه سال 1994 و اندام پارتیا چپ باستاییه. سال 2050 اندام پارلمانتوی باجاری باسله. پشتی سرکتن آوی سیبل ارسلان دیار کرد که کرتل ترکیه به باجوی که دشوار دا در باز دبن و اوی هول بده که اشبوه بجارتن آزاد یکی مجداری دا ببه آلی کارد. بجداریوس زیادتری 30 فیلمی 21 جتمه فستیوال فیلمی کردی پایتخت فرانسه پاریس دست ببو. یک اندامین دستای برای فستیوال بناوی یاسین امکدار میدیای راگیاند بریاره فستیوال فیلمی کردی 21 حتی 27 میل لپاریس بریوا بچه. فستیوال برای شهر دریا پاریزیه. فستیوالی دا 30 فیلمین دمدریش فیلمین کرد و دکومنتاری ین کردی بین پیشکش کردن. 30 فیلم شهر 4 پرچین کردستانی هاتنه و بشکشی اکتور و درینرین کرد دی فستیوالی دا بش داربن. دی فستیوالی دا چند فیلم سرکارست شنگالی و کردن ازیدی وی بین نشاندان. هفته بوری سروکی روسیه ولادیمیر پوتین سوچای بجداری جوینا کلوبا یالتای بو او دا جوینه دا اخافتنک پیشکش کرد. ولادیمیر پوتین جوینه دا راگیان که دوی هزین حکومت سوریه و هزین کردیل سوریه پگه دا شهر دجی دایشی دا هفگرتی بن. سروکی سوریه هروها گود که بجداربون روسیه دا شهر دجی دایشی سوریه دا دبه دسپیکک بو جار سیاسی هروها پوتین آنیزمان که دوی همو آلین سوریه آلی کاری هف بکنش بو نوآوا کرنا سوریه. گدارین هجا میدیا روسی مقدار چند روزن هفته بوری معلوماتین درقا وکرنا نونرتیا کردن سوریه مسکوی دا گرتی بو. تلفن مالپرا مجی زنگلی آژانس نوچهان او توی نسکنیه دخواستن اف نوچهش علی مالپری دا به شروع وکرن. مالپرا ریا تزه درباره پرسا وکرنا نونرتیا کردن سوریه مسکوی نیرین خو رابری خواندوانه کرد. تدا تی شروع وکرن. روسیا پشگریا یک پرچه آخا سوریه دکه او سر وی باوریه که نونرین گل سوریه ین قانونی تنی بشر اسده. اف هلوستا روسیا یا بنگینه و گلک جران علی سرک کمر و کارمندن پای بلند ولاتن روسیای دهاتیه گوتن. ام باور نکن که روسیا به هلوستا خو هزو دجی پوزیسی و دیپلماتیک آنتونن روجاوا ناز بکه. وان دمین داوی روسیا چوا برسی و دیمارش ترکیه راگیان که چک و سیلهان کردن سوریه را ناشینه یا کرد عراق جی تنی بریا بغدای و نشکی و معلوماتیا درقا ناز کرنا دیپلماتی و دمی گرک بری شام کانتونان ناز بکه تنی پشتی وی موسکوا برازیبون شامی دکارستاتوی نونرتیا دیپلماتی بده کردن سوریه. نای باور کردن که موسکوا گاوه که اصلا بوجه وکی دجی هلوستا ولید یا فرمی به او یک و دیفاکتو بب فرمی ناز کرنا پرچه کرنا سوریه. هلبت اگر سر پرسیب اسد را هف کرن تنبه. و پرسیو گریدای و زیدانی به ام حریم کردستان عراقی بیر بینن. ستاتوی مافی و سوبیکت دستور عراقی دا وش علی حکومت نوندی بغداد دهاتیه ناز کرن. اوجی گاوا گور دستور حریم کردستان مافی حریم یه پیوندین دروای سرب خواهیه. لیدی ساجی حتی نهال روسیا نونرتی حریم کردستان بستاتوی دیپلماتی یا فرمی تنه.
evçiko nav dikin nunetiya Kurdên Sûriye li Moskowê birastî wek rêxistineke civakî li Rûsyê hatiye qeydkirin û ti statuya wê ya dîplomatiyê tune. Dibe ku gilî dereqa vekirina Büroya Pêdê li Moskowê lê çawa xuya pêwendiyên Rûs-Amerîkî û Rûs-Tirkiyeyê ve girêdayîne. Ji alîkê ve Kurda berfxwe bikişînin û ji alîkê wayîn ve Tirka hêrs bikin. Lê dîsan jî îro li rojhilata nêzik ev qas ecêbên siyasî pêkitin wekî her tişt dikare bibe. Malpera Arya Teze. Bidarên ezîz ew bû beşana deng û behsên heftiyekê şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên dîasporayê herweha nûçeyên navnetevî. Careke din heftiyatî dîsa li ser wî navnîşanî bencama nûçeyên heftiyekê em ê rastî hev bin pêviya rewşa aramî û aşîtiyê her çar perçeyên Kurdistanê û cîhanê da. Bernama nûçeyên ya Radyo Rya Teze bi Aras Tûrkî pêşkêşî vekir. Hetanî şemiyatê bimînin nava xêr û xweşiyê da.